به نظرتون اینو چند روزه خراب میکنه؟ اینو نگاه کن چجوری داره با نگاه اون میکنه. خسته شدی؟ بچه تو اینطوری گذاشتم سر کار دیگه خونه زندگی رو نذاره اینجور رو سرش. کم کم داره میاد جلو. ببینه این چی کار میکنه. کی باشه سر این اسباب بازی با هم دیگه کتک کاری کنن. باشید ببینید.